سلام به همگی، خوش اومدید به چنل من. اسم چنل من بلورخه. اگه دوست داشتید این چنل و این مطالب رو لطفاً به چنلم سابسکرایب کنید یا ویدیو رو لایک کنید، برام کامنت بذارید نظراتتون رو. خوشحال میشم و کلاً برای موضوعات بعدی بهم کمک میکنه. خب موضوع امروز من راجع به تقلب کردن یا نکردن، کلاً مقوله چیت کردن و آتنتیک بودن میخوام حرف بزنم. حالا اصلا کلا یه مقدمه میگم و چیزهایی که من خودم از زمانی که بچه بودم به هر حال تقلب میکردم تا زمانی که انجام نمیدادم این کارا، چه تغییراتی در من ایجاد شد، چه اثرات مفیدی حالا به نظر من داشت و کلا بگم که چرا توی جامعه غربی سعی میشه اصلا این موضوع نباشه و بیشتر توجه به دانش شخص میشه. خب حالا ما بیایم راجع به تقلب کردن در مدرسه میخوام بیشتر حرف بزنم، راجع به اون حرف بزنیم. ما توی ایران که بودیم، من توی دبستان که بودم یه زمانی بود که تقلب میکردم و کلا احساس میکنم جامعهمون و اون محیط خیلی علاقه داشت به انجام کارهای منفی و توسعهش توی بچه ها متاسفانه، و اگه این کار ما انجام نمیدادیم جزو افرادی میشدیم که مسخره میشدیم، جزو گروه ها نمیشدیم، با هم مثلا دوست نبودیم. اون حالت باند کردن، بیشتر کمک کردن از طریق تقلب توی امتحانا یا مثلا سر تخت صدامون میزدن و این چیزا و انواع اقسام تاکتیکا رو بعد یاد میگرفتیم، از هم میشنیدیم و انجام میدادیم و کلا وقتی مثلا یه تقلبی انجام میدادیم و معلم یا اون ناظر نمیفهمید، یه احساس مثلا غرور و چی میگن موفقیت احساسش رو بهمون دست میداد و هی بدتر و بدتر میشد. خب حالا من توی مدرسه که بودم، کلاس اول و دوم و سوم فکر نمی کنم تقلب میکردم، فکر کنم چهارم و پنجم تقلبم بیشتر شروع شد و دلیلش هم بیشتر این بود که من خودم شخصا فکر میکنم که اون موقع توی سن بلوغ بودم و خیلی کلن فیزیک بدنم یه جور دیگه شده بود، خیلی مشکلات روحی پیدا کرده بودم، تغییرات یه دفعه‌ای که نمیفهمیدم موضوع چیه و کلن خیلی سختم بود تمرکز کردن روی درس و واقعا یک حالتی شده بودم که بدون انجام تقلب و مثلا دفتر و کتاب و زیر میزم باز میکردم، نگاه میکردم، پیدا میکردم، بدون این کار نمره خوب نمیتونستم بیارم، چون واقعا حالت زندگیم یه جوری شده بود که کلن مثلا این کارو دیگه انجام میدادم و با اینکه مثلا حس بدی میکردم و حس شرمندگی نسبت به خودم داشتم، ولی خب هی انجام میدادم و هی بدتر و بدتر میشد، ادامه پیدا میکرد و کلن کلاس پنجم هم فکر کنم بیشتر نمرات بالایی که گرفتم سر همین موضوع بود و هیچ موقع معلم نفهمید، تا زمانی که یه اتفاق خیلی جالب افتاد. من دوست داشتم، اسمش فرزانه بود، خیلی دوستش دارم و این بغل دستی من بود. فرزانه خب خیلی اخلاقش خوب بود و خیلی سعی میکرد کار درست انجام بده و از اینکه مثلا من بغل دستش بودم، هی میدید من دارم زیر میز مثلا کتاب باز میکنم و جوابا رو پیدا میکنم، خیلی ناراحت میشد و کلا هم مثلا چند بار فکر کنم به خودم گوشزد کرد که مثلا این چیزیه که دوست نداره و اگه من به عنوان دوستش و بغل دستش هستم این کار انجام ندم و من مثلا زیاد مهم نگرفتم، تا زمانی که مثل که این رفته بود به معلم کلاس پنجممون گفته بود و معلم کلاس پنجممون یه بار من صدا زد و بیرون اتاق مدرسه کلاس حالت شخصی و من گفت که آره مثلا فهمیده و در حالی که به احتمال زیاد بهش گفته شده بود و بهش گفت که آره من این دفعه دیگه مثلا چند دفعه رو مثلا فهمیدم میبخشم ولی دیگه ادامه نده، قول بده و این چیزیه که مثلا از تو انتظار نداشتم و یه حالت خیلی شرمنده به من داد که واقعا یادم نمیره اون حس شرمندگی عمیقی که به
معلمم که اینقدر دوستش داشتم و احترام بهش میذاشتم و نسبت به خودم پیدا کردم و از اون روز به خودم قرار مدار بستم که دیگه من تقلب نکنم و دنبال این کار نرم و اصلا به خودم قول دادم، یه قولی که دیگه مطمئن بودم اگه زیرش بزنم خودم از خودم ناراضی میشم و ناراحت میشم. بعد کلاس 5 دیگه از اون به بعد فکر کنم دیگه انجام ندادم، ولی آخر کلاس 5 بود و دیگه رفتم راهنمایی و حالا راهنمایی به هر حال محیط جدیدی بود، میشه کلاس 7 8 9 به فارسی جدید، ایرانی جدید و به هر حال تو محیط جدید بود، بچه‌ها خیلیاشون جدید بودن، باید خودم رو جزء محیط میکردم ولی نمیشد چون خیلی از باند کردن و دوست پیدا کردن بر حسب تقلب بود و حالا من توی محیط جدید احساس تنهایی میکردم و همه با هم سرد شده بودن، به همه من وقتی موقع امتحان میشد میگفتم من تقلب نمیدم، تقلب نمیدم و به همه دیگه میگفتم، حتی بغل دستیام مثلا فکر میکردم خب این بچه زرنگ کلاس میشستن بغل من و مطمئن بودن که حالا یه جوری مثلا میتونن از من این کمک رو بگیرن. هی میگفتن سونیا مثلا اسممو صدا میزدن و سوال 1 چی میشه، سوال 2 چی میشه، تو رو خدا مثلا بلد نیستم، خیلی دیگه تلاششون رو میکردن، دیگه متوجه میشدن که نه از من هیچ تقلبی انجام داده نمیشه و همین موضوع بچه‌ها رو از من دور کرد، دوستا رو از من دور کرد. من این حس رو داشتم که اون صمیمیت قبلی که مثلا تو دوران تقلب 5 دبستانم داشتم با بچه‌هایی که دور و برم میشستن و به هم به هر حال تقلب میدادیم، این حالت خیلی فرق کرده و یه حالت ایزولیشن و تنهایی رو حس میکردم، به خصوص زمانی که مثلا به هر حال باید دوست پیدا میکردم، باید به هر حال با بچه‌ها بودم، خیلی دیگه احساس دوری میکردم. ولی این باعث شد که بچه درس خونا بیشتر به من نزدیک شن و بچه‌های درس خون بیشتر دوست شم. خب این یه نکته خوبش بود، ولی خب افرادی بودن که خب شاید دوست نداشتم باشون دوست باشم، ولی از اون لحاظ بیشتر با هم دوست میشدیم. ولی خب کم، شاید یکی دو نفر دوست صمیمی این وسط پیدا میکردم. کل کلاس همه فکر میکردن که این کسیه که بعد ازش دوری بگیریم و این مثلا بچه خرخون کلاسه. من دیگه به اسم خرخون دیگه صدا زده می شدم و یه چیزی بود که خیلی واقعا ناراحت می شدم، حالت بولی و مسخره کردن به من میداد و خیلی اصلا کلن از مدرسه زده شده بودم، از دوستام ناراحت می شدم، نمیدونستم کی دوستمه کی دوستم نیست، برای تقلب بهم نزدیک شدن یا نشدن و کلن همه بعد از فکر کنم یه چند وقت که مدرسه گذشت دیگه این مرز رو فهمیدن که دور و بر سونیا برای تقلب نباید بریم و سونیا نمراتش داره خوب میشه به خاطر درس خودشه. حالا یه اتفاق دیگه که برای من افتاد به غیر از نکات منفی این بود که تو این دوران راهنمایی من واقعا درس خوندن رو یاد گرفتم. من دیگه فهمیدم خودم با خودمم، دیگه باید بشینم درس رو یاد بگیرم بفهمم. خیلی زمان درس خوندنم بیشتر شده بود، زمان بتالتم کمتر شده بود که به هر حال میگفتم خب شب امتحان درس میخونم و مثلا روز بعدش تقلب میگیرم و اینا و اینجوری بیشتر درس میخوندم، بیشتر واقعا آموزشی که باید به عنوان یه دانش آموز میدیدم، بیشتر معلم ها دوستم داشتن، واقعا معلمی نبود که دیگه مثلا با من مشکل داشته باشه. این موضوع بود که مثلا با معلم ها و سنهای بالاتر بیشتر مثلا مچ می شدم تا بچه های همسن خودم فکر کنم و حتی مثلا ناظم و مدیر و اینا هم خیلی دوستم داشتن و خیلی یه جوری مثلا حالت مثلا این عزیز دردونه شونه با من و همه بچه ها تازه بدتر می شدن اینجوری با من که مثلا این عزیز دردونه این معلم ها و رئیس رؤسای مدرسه است و بیشتر با هم بد می شدن و اذیت می کردن، اذیت لفظی یعنی بیشتر، و یا مثلا سرد بودن کناره می گرفتن و کلا نزدیک شدن به دوستام به همکلاسی هم سخت بود
و خلاصه من یک چیز خیلی مهمی که یاد گرفتم درس خوندن بود، چجوری درس بخونم، چجوری رو پا خودم باشم دیگه. و واقعا یه احساس افتخار خیلی زیادی به خودم دیگه میکردم که نگاه کن مثلا این نمره‌ای که آوردی واقعا حقت بوده، واقعا تلاش خودت بوده، واقعا نتیجه یاد گرفتن خودت بوده و درس و فهمیدی که تونستی این نمره رو بگیری. و واقعا یه نکات مثبتی هی تو خودم پرورش میدادم و هی بهتر و بهتر میشد از لحاظ خودآموزی که خودم با خودم درس یاد بگیرم، درس رو بخونم. خیلی باعث میشد که سوال بپرسم سر کلاس از معلم ها و چیزایی که نمیفهمم و دیگه میدونستم چی میفهمم چی نمیفهمم دیگه سوال کنم، حل مشکل کنم، بیشتر درس بخونم، زمان بیشتر تا قبل امتحان برنامه ریزیم بهتر باشه و موقعی که امتحان میشه انجام میشه دیگه آماده باشم، دیگه یه دفعه کرم نکنم شب امتحان تون بخونم و یه سری چیزا کلیه بخونم و حفظ کنم و دیگه هول باشم. و هول نبودم، زیاد هول نبودم و با سرعت خودم و سرعت کلاس دیگه پیش میرفتم و میدونستم همون روز که کلاس درسش داده میشه دیگه باید برم بشینم بخونم یاد بگیرم و روزانه برم دیگه با مدرسه جلو، نه یه دفعه ای ول کنم و یه دفعه آخر سر یه دفعه یادم بیفته مدرسه و کار دارم. و به غیر از کار اتفاقهای منفیش که به هر حال هم کلاسی ها و هم سن و سالام دیگه با من اون رفتار قبلی ها نداشتن و یه جوری اذیت ها این آزار زیاد بود که باعث شده بود 100% منتال هلت و حالت سلامت روانم اثر گذاشته بود. بچه بودم هنوز 11 12 13 سالم بود و خیلی به احتمال زیاد روی روانشناسی اون موقعم اثر گذاشت. یعنی اگه من جزو تقلبکارها بودم حتما خیلی حالم بهتر بود مطمئناً و دیگه بولی مسخره نمی شدم، بهم خرخون گفته نمی شد، با هم بد نبودن، نمی گفتن که من جاسوس کلاسم. تازه مثلا می گفتن که خب این با معلم ها و ناظم مدیر که اینقدر اخلاقش رو دوست دارن و خوبه پس حتما جاسوس مدرسه هم هست، مثلا حرفامون و چیزامون رو میره مثلا راپورت میده به معلم و معلم ها بعضی موقع برای اینکه بچه ها رو بترسونن میگفتن اوه ما بینتون مثلا چند تا بچه ها جاسوسن نمیگیم، الکی هم میگفتن مثلا مواظب باشین و اینا، مثلا اگه مثلا کار اشتباه بکنین و اینا ما میفهمیم، بین خداتونه و بچه ها رو بدجون هم مینداختن. خلاصه متاسفانه و خیلی از بچه ها اعتقاد قوی داشتن که من جزو از اون جاسوسام و خلاصه دیگه با من زیاد هیچکی دوست نبود. یه نفر واقعا یکی دو نفر دوست خیلی صمیمی تو موقع راهنمایی داشتم. بعد توی دبیرستان که رفتم دیگه میشه کلاس 10 11 12 فکر کنم 9 10 11 میشه و نمیدونم دقیقا چی میشه دبیرستان و اونجا خب 100% ادامه دادم به تقلب نکردن، اصلا افتخارم بود یه جورایی و چون دیگه شخصیتم جا گرفته بود بهتر شده بودم دیگه اونقدر مسخره کردن بچه ها اذیتم نمی کرد. بیشتر سعی می کردم جزو همکلاسیایی پیدا کنم که درس خون باشن، اونام تقلب نکنن، اخلاقاشون شبیه من باشه. اگه توی یه ردیف میشینیم مثلا خب منم قدم بلند بود معمولا عقب میشستم ولی جز اون بچهای عقب سعی میکردم دیگه خودم رو مچ کنم با اونایی که بیشتر بهم میخورن و فکر کنم تو دبیرستان اونقدر اذیت نشدم که راهنمایی اذیت شدم. بازم خب مسخره میشدم، بازم هی خرخون بهم گفته میشد، خیلی از این کلمه بدم میومد، واقعا بدم میومد و همیشه میخواستم اثبات کنم که نه من اینجوری نیستم و اینا و نمیشد. خب به هر حال بودم درس خیلی میخوندم و جزو بچهای خوب بودم دیگه. و خلاصه حالا چی شد که من وقتی اومدم به آمریکا خیلی این تقلب نکردن و درس و خودم یاد گرفتن به دردم خورد. اگه من جزو تقلب کارا بودم 100% به احتمال خیلی زیاد تقلب کارای حرفه‌ای منظورمه می اومدم آمریکا خیلی مشکلات خواهم بوده داشت اون زمان. فارسش فعل بندیم اشتباه شده. من کی اومدم دیگه بعد دبیرستان و یکم بعدش اومدیم و من این موضوع رو نمیدونستم که توی آمریکا
تقلب واقعا بدترین چیزیه که میتونی انجام بدی توی مدرسه و اگه کسی رو بگیرن میندازنش زود بیرون و دیسمیس میشه و کلا پروندهش رو میذارن زیر بغلش و میندازنش بیرون و خیلی این موضوع بزرگترین مشکل اخلاقی و انضباطی یک نفر میتونه باشه. حتی تقلب داریم تا تقلب، ولی به هر حال جزو لیست دیسیپلینریه و انضباطش ها قشنگ حال میارن. و من اینجا که اومدم خب دیگه تقلب بلد نبودم دیگه، ولی یه موضوعی بود که من این موضوع رو نمیدونستم. بهش میگن وقتی یه چیزی یه انشایی می نویسی تو باید از زبان خودت بنویسی، کلمات خودت بنویسی، پارافریز کنی و مثلا یه مطلبیه که پیدا میکنی نمیتونی یا همون مطلب رو کپی پیست کنی، مثلا پاراگراف های مختلف رو سر هم کنی، مثلا بخوای یه تحقیقی ارائه بدی و یا اینکه همون رو خیلی شبیه همون مثلا بنویسی، یکم تغییر کلی بدی. و من این کارو بلد نبودم، من این اصلا نمیدونستم نباید این کارو بکنم. خب من مثلا یه مطلب علمی چند تا موضوع سرهم کرده بودم و یه انشا مثلا راجع به مثلا پروپاگاندا که میشه تغییر دادن فکر عمومی از طرف تلویزیون و اینا، مثلا اینو سرهم کردم و اولین کلاس چیزم انگلیسیم بود و واقعا هیچکی به من این موضوع رو نگفته بود، من قصدم این نبود و من اینا رو دیگه پاراگراف مثلا از جای مختلف پیدا کردم و بعضی موقع مثلا سرهمش کردم و یکم تغییرات خیلی کوچولو دادم و مطالب نوشته شده از جای دیگه بود و اینا دادم دیگه به انشا و خوشحال بودم که ایست خوب سرهم کردم و درست کردم. بعد چند وقت بعدش این معلم انشا، معلم رایتینگ، منو صدا زد و گفت که میخواست اصلا مطمئن شه، خیلی تعجب کرده بود. حالا چجوری فهمیده بود؟ این خیلی جالبه. توی ورد، توی نرم افزار ورد یک گزینه هست که اون موقع، حالا من دارم بحث 15 سال پیشا میکنم، حالا حتما خیلی قوی تر شده و چیز میکنه، میگه که خب این مطلب رو برو با همه چیزایی که توی اینترنت هست تطبیق بده و ببین آیا شبیه این نوشته یا این پاراگراف، حالا حتی جمله، چیزی تو اینترنت میتونی پیدا کنی یا نه. و اینو ورد سرچ میکنه و یا مثلا میگه که پیست شده از این وبسایت، حتی کپی پیست دارم ترک میکنه. و یه دفعه یه ریپورت قرمز برای معلم من اومده بود که این پر چیزه، تقلبه، به این میگن تقلب تو اینجا، در حالی که من تقلب نکرده بودم. من مثلا یه خلاصه نویسی کرده بودم، از مطالب جاهای مختلف سرهم کرده بودم و به نظرم یه چیز کلی اومده بود. من واقعا این موضوع رو نمیدونستم و گذاشت جلوم و گفت که تو میدونی اینو تقلب کردی؟ گفتم نه. و یعنی چی؟ خیلی تعجب، هم من تعجب کرده بودم، هم شوکه شده بودم، هم واقعا ترسیده بودم که اول آمریکا اومدم، این میخواد دیگه معلومه قرار اتفاقی سرم بیفته. و خلاصه یکم حرف زد و اینا و فهمید. گفتم من به خدا تازه از ایران اومدم، مثلا چند ماه اومدم و این موضوع رو من نمیدونستم و خب برای یکم لهجه انگلیسی هم داشتم و دیگه واقعا مطمئن شد که من دارم راست میگم، واقعا این موضوع رو نمیدونستم. بعد به من توضیح داد، گفت که نیا کن، تو وقتی یه چیزی مینویسی بعد از زبان خودت بنویسی، کلمات خودت بنویسی، حتی اگه مطلبی از یک دیگه داری مینویسی باید مثلا کوت بذاری، از این بنویسی که مثلا گیومه، مثلا این نوشته یکی دیگه است، این جمله رو یکی دیگه نوشته و مثلا حتی اگه پارافریز هم میکنی شبیهش خیلی خودش نیست، بازم باید این کوتو بذاری، علامتی که یعنی این نوشته مال یکی دیگه است. و اگه هم میخوای مثلا بنویسی اینجوری باید هست، نوشته یکی دیگه بنویسی و بعد اعلام کنی که داری نوشته یکی دیگه رو تو استفاده میکنی. اگه اعلام نکنی یعنی تقلب کردی و دزدیدی. بسیار جالبه این موضوع. و همه مطالب، خب تو اینا رو خوندی، سرهم کردی، یه چیزی، یه مطلبی و حالا با ایده خودت، با اختیار و فکر خودت حالا باید بنویسی. خب درسته، حالا مثلا رفتی این مطالب رو
جمع کردی. حالا من دارم کلی هم اضافه میکنم به اون دیسکاشن و اون بحث اون معلم، اینقدر دقیق نبود، دارم بیشتر برای شما توضیح میدم که چه موضوع چیه. آره اینو باید شما خب خلاصه رو کردی، از جای مختلف در آوردی، حالا همه اینا رو تازه باید بیای از اول با زبان خودت یک موضوع جدید بنویسی. مثلا فهمیدی که پروپاگاندا که گفتم باعث میشه که مثلا تفکر مردم و بیننده رو عوض کنن با اخبار، با خبرهای بازرگانی و نظریه‌ای که افراد رو با این اخبار میخوان به سمت سویی که خودشون میخوان بکشن. بعد من میام مثلا اینایی که حالا تحقیق کردم، مثلا موضوع رو مینویسم که مثلا بر اساس این تحقیق ها نشان داده شده که مثلا، چقدر من مثلا میگم ببخشید، 50% مردم، افرادی که این ادها رو دیدن مثلا ریپورت کردن که ما فکرمون عوض شد و اون پروداکت و اون چیزی که ارائه داده شده اون ماده رو مثلا مصرف کردیم یا خریدیم، ولی در حالی که دلمون نمیخواست بخریم. و مثلا دیگه مثلا میگم بر حسب ریسرچ و تحقیق اینجوری شده و به نظر من در آخر دیگه نظر خودم رو باید بدم. مثلا میگم به نظر خودم خیلی این اتفاق اثر گذاشته در جامعه، خیلی چیز مهمیه و باید بیشتر بهش نگرش بشه و نگاه بشه و امیدوارم که مثلا ریسرچ ها و تحقیقات بیشتری بشه تا مردم بیشتر آگاه بشن. یه همچین چیزی از ذهن خودم و فکر خودم به نتیجه گیری مطالبی که حالا میگم برسونم. و کلا هیچ جمله ای رو من نباید از هیچ جایی حتی آیدیاش و نظرش رو بگیرم که عین اون بنویسم. حتی اگه کلمه هاشم کاملا عوض کنم باز هم تقلب حساب میشه و بهش میگن یه کلمه ای داره به این نوع تقلب، یادم نیست حالا بهش چی میگن، ولی به هر حال جزو تقلبای خیلی مهم حسابه. و نوشتن یکی از مهمترین چیزهاییه که توی آمریکا و که قسمت‌های غرب پیشرفته بهش توجه میشه که نوشته خودت باشه، کلمات خودت باشه، فکر خودت باشه. حتی فکر یکی دیگه از نوشته یکی دیگه هم برداری بنویسی، اونم تقلب حساب میشه. حالا شاید اون دستگاه و اون نرم افزار نفهمه این موضوع رو، ولی ممکنه همونی که اینا نوشته بعدن بیاد بگه که این من نوشته، من اول نوشته بودم، پس این از من کپی کرده نظرمو، پس دزده. واقعا همینا، واقعا دزدی حسابه. و حالا من اینو بگم، ما رفتیم دانشگاه، یعنی من، و توی کلاس بودیم با عنوان کلاس Ethics in Research که یعنی میشه ethics چی میشه؟ یعنی ما اخلاقی به تحقیق نگاه کنیم و اصلا کلاس راجع به اخلاق بود. اخلاق واقعا مهمه تو آمریکا، یکی از مهمترین بحث ها و چیز هاست و اخلاق انسانیمون باید درست باشه و توضیح میدن که مثلا چجوری اخلاقمون توی ریسرچ درست باشه. حالا بحث همین چیت کردن و دزدی کردن نظرها بود و اصلا یک کلاس راجع به این بود، یک جلسه، و روی صفحه اسلاید روی دیوار یه دفعه چی دیدم من؟ علامت دانشگاه آزاد اسلامی. وای یادم نمیره، یه دفعه رفتم تو زمین از خجالت، آب شدم. و این اصلا حالا خب هیچکی نمیدونه این علامت دانشگاه آزاد اسلامی، خدا رو شکر مال ایرانه، فقط من حالا این وسط فهمیدم. و یک پیپر بود، یک نوشته علمی بود که دانشگاه آزاد اسلامی چاپ کرده بود به انگلیسی. بعد کنارش همون پیپر چاپ شده خارج، مثلا یک کشور دیگه که اون اولی بود اونو گذاشت، کلمه به کلمه اینه، هم جمله به جمله، فقط اسم نویسنده عوض شده بود، یه سری ایرانی بودن متاسفانه، و
گفت که این بدترین نمونه تقلبه. و حالا مثلا گفته بودن که خب حالا چطوری کسی نفهمید تونسته این پابلیش بشه، انجام بشه. حالا من میخواستم بگم که خب تو ایران پابلیش شده، چاپ شده و مثل اینجا کسی مراقب نیست، کسی تایید نمیکنه و سرچ کنه و اینا مطمئن بشه که این چیزیه که واقعا این طرف داره با علم خودش این نوشته رو چاپ میکنه و تحقیق خودشه. متاسفانه حالا نمیدونم از اون موقع تا حالا، من بحثی که دارم میکنم همون مال 13-14 سال پیشه، نمیدونم حالا بهتر شده نشده، واقعا همچین اتفاقی بازم میفته تو ایران که ممکنه چاپ دانشگاه داخلی به این زبان انگلیسی از یه پیپر دیگه به اسم خودشون چاپ کنن یا نه. من واقعا اون روز قشنگ احساس کردم دیگه مردم از خجالت و خدا رو شکر کسی نفهمید مال ایرانه. شاید هم فهمیدن، نمیدونم، شاید گفت، ایشالله که نگفته. و خلاصه آره دیگه این تو فرهنگ ما جا نیافتاده. اولا داشت تقلب جا نیافتاده که تقلب نباید بکنید و بهتر خودتون درس بخونید، یاد بگیرید. دوما داشت اخلاق خیلی اینقدر قوی نیست مثل اینجا که اینقدر به اخلاق رسیدگی بشه، کارهای اخلاقی انجام بشه، کارهای انسانی انجام بشه. سعی بکنی کار غیر اخلاقی نکنی، کاری که میدونی اشتباهه نکنی، دروغ نگی، تقلب نکنی، دزدی نکنی، حتی نوشته یک دیگه رو دزدی نکنی، حتی یه جمله این گیومه میشه، کوت گیومه رو نذاری، تمومه، این تقلب دزدی حسابه. و یه گروه انضباطی بسیار قوی دانشگاه دارن که ممکنه مثلا دفعه اول وارنینگ بدن، اخطار بدن، بذارن توی گروهی که خیلی دیگه مواظبتن و اگه دوباره این اتفاق بیفته و بفهمن تو تقلبی کردی، حالا یا سر جلسه امتحان مثلا برگه یکی دیگه رو دیدی یا همین نوشته تقلب بوده یا هر نوع تقلب دیگه ای، تمومه. یعنی اگه بندازنت از مدرسه بیرون، زندگی دیگه نداری. یعنی دیگه نه کار بهت میدن، نه مدرک داری، نه هیچ جا بهت نگاه میکنن، انگاری مثلا یه کریمینال و یه آدم قاتل زنجیره مثلا باشی. نه در اون حد، ولی در اون حد جامعه بهت نگاه میکنه و دیگه قبولت نمیکنه و واقعا سخت میشه بقیه زندگی تو انجام بدی و هیچ جا دیگه مدرسه قبولت نمیکنن. اگه از یه دانشگاه تموم انداخته باشنت بیرون، دیگه همه جا ثبت میشه، تو پروندت هست، تو شماره سوشیالت هست و هیچ کی دیگه قبولت نمیکنه دوباره بخوای اپلای کنی، مگه اینکه بری کلاسای سرتیفیکیت و نمیدونم لایسنس و این چیزای کوچولو موچولو هی بری بگیری، راههای با مسیرهای دیگه بتونی بیزنس شخصی را بندازی یا دیگه اینجوری. به خصوص اگه انضباطی طرفا انداخته باشن بیرون که دیگه واویلا. و خدا رو شکر من اون معلمم اون روز فهمید این موضوع رو که من واقعا از قصد این تقلب رو نکردم و ننوشتم و واقعا بلد نبودم و به همین دوباره اصلا این موضوع رو به کسی نگفت، خدا رو شکر، و اینا انضباطی نکرد، وگرنه واقعا نمی‌دونستم دیگه بقیه، حتی از اول آمریکا من بود، شاید خیلی اثر میذاشت روی بقیه درس و مدرک و اینا و کلا خیلی ضربه روحی بدی میشد اگه واقعا این معلم نمیشست با من نمیفهمید و همون موقع مثلا زود میگفت این تقلب کرده بفرستمش دفتر انضباطی. اگه اینقدر مهربون نبود واقعا معلوم نبود چی میشد و این درس بزرگی بود برای من. و خلاصه من حالا به نتیجه گیری برسم، من تقلب نکردن خیلی تو آمریکا کمکم کرد، چون دیگه بلد بودم رو پا خودم درس بخونم، بلد بودم. حالا اومدم توی سیستم جدید، زبان جدید، همه چیز سخته، همه چیز یه شکل دیگه است. خب آدم آردی سختی‌های جدیدی داره. حالا من اگه بلدم نبودم، جزو آدمای دسته تقلب کار بودم و درس خوندن رو بلد نبودم، خودم یاد بگیرم، سلف لرنینگ، خودم رو پا خودم درس یاد بگیرم بلد نبودم، به خودم این اعتماد به نفس نداشتم که میتونم نمرات بالا بیارم و همه این اتفاقها و این مهارت‌ها تو من پرورش پیدا نکرده بود بعد از دبستان
واقعا خیلی سختم بود آمریکا. شاید واقعا نمیتونستم، شاید تا بخوام اونی که میخوام بشم خیلی طول میکشید، شاید اصلا دوباره تقلب ادامه میدادم اگه میدونستم نمیتونم یاد بگیرم و خطرناک بود این کار و خلاصه نمیدونم چی میشد. و خیلی ممنونم از دوستم فرزانه که اون موقع فکر کردم خیلی دوست بدیه که مثلا راپورتمو داده با معلم، ولی مرسی که همچین کاری کرد. همچین حس شرمندگی تون بچگی به من داد معلمم و دیگه به خودم این خوشحالم که به خودم هم تونستم این قولو بدم و این قولو عملی کنم سال یعنی از اون موقع واقعا یک بار من دیگه تقلب مخصوصی یعنی خودم بدونم و بخوام تقلب کنم بعضی تو درسم و کارم نکردم و خیلی این توی کارم هم کمکم کرده، چون ما تو کار پروژه داریم، هی باید تو تیم کار کنیم، هی باید نظرهای شخصی خودمون رو بدیم، هی از اطلاعاتی که تو درسمون یاد گرفتیم بهره مندی فکری کنیم و علمی بکنیم و بتونیم تو کار ارائه بدیم. و اگه این دوباره آموزش درست نبود برای من و هنوز اون فکر تقلب و هنوز اون فکر یه راهی پیدا کنم بتونم نمره خوب بیارم و قبول بشم و اینا و فقط به خودم اون تلاش اصلی با خودم نبود، خب 100% خیلی همه چی عوض می شد. و میدونم که خب این یه چیزیه که برای همه اتفاق میفته و خواستم کلا نظرات شخصی، تجربات شخصی خودم رو بدم، چه تو ایران چه تو آمریکا، و کلا به افرادی که حالا جوانتر هستن، دانش آموز هستن، بگم که اگه تقلب میکنین لطفاً دیگه انجام ندید، خودتون یاد بگیرید، اصلا خودتون رو چالش کنید که دیگه این کار رو انجام ندید. حتی یک بار، حتی اون یک بارم میتونه همه چی عوض کنه و دوباره بیاردتون تو دور و دیگه خودتون به خودتون اعتماد ندارید که این کار رو انجام نمیدید و اعتماد به نفستون خیلی بالاتر میره و خیلی اتفاقای خوب قراره بعداً براتون بیفته اگه تقلب رو بذارین کنار و با اینکه سخته، با اینکه ممکنه تو هم کلاسی‌ها و دوستا مسخره بشید، ولی آینده‌تون رو میسازه، شخصیتتون رو میسازه، اون اخلاقی که ethics فارسیش رو نمیدونم، اخلاقتون درست میشه و انسانگونه میشه و در آخرم یه چیزی که بهش افتخار میکنید و هر چیزی که بهش میرسید میدونید با تلاش و فکر و تجربه های خودتون به دست آوردید و همیشه احساس افتخار و خوشحالی به خودتون دارید و مهمترین چیز واقعا اون افتخار به خود شخصی خود آدمه. حتی اگه دیگران هم نبینن خودت به خودت افتخار کنی، حتی چیزای کوچولی که خودت با تلاش خودت بهش برسی حالت خوب میکنه، منتال هلت تا بهتر میکنه و کلا زندگی تا مثبت و زیباتر میکنه. مرسی که به حرفم گوش دادید، امیدوارم جالب بوده براتون. اگه جزو افرادی هستید که تقلب مثل من دیگه نکردید بهتون تبریک میگم. اگه قراره دیگه این کارو نکنید بهتون خوش آمد میگم که اومدین تو این دنیا و دیگه موفق باشید. مرسی که ویدیو منو دیدید. اگه دوست داشتین لایک و سابسکرایب کنید، سابسکرایب بکنید. فعلا خدافظ.